دوستان سلام، بریم سراغ ادامه گفتگویی که با حضور شهرام مکری قسمت اولش رو دیدید. الان قراره که ابتدا با خانواده فیبلمن استیون اسپیلبرگ شروع کنیم، بعدش هم درباره تار ساخته تاد فیلد و همینجور الفبایی تا آخر لیست فیلمایی که نامزد بهترین فیلم شدن. در انتهای صحبتمون هم یک پیشبینی درباره برنده‌های احتمالی اسکاری که چند شب دیگه برگزار میشه انجام خواهیم داد. پیشنهاد میکنم شما توی کامنت ها هم بهترین فیلمی رو که امسال دیدید بنویسید، هم پیشبینیتون رو درباره فیلمی که برنده جایزه بهترین فیلم خواهد شد. فیلم آقای اسپیلبرگ چطور بود به نظر The Fablemans؟ اینجا ممکنه دیگه ما برای مشکل بخوام چون من فیلم رو دوست دارم. ببین من فیلمو دوست دارم، تنها مشکلی که پیدا کردم و تا این لحظه هنوز مطمئن نشدم، الان حالا شاید چیزایی بگی بهم کمک کنه، اینه که من همیشه به شکل عجیبی درباره این فیلم یه رویاپردازی ذهنی داشتم، به دلیل اینکه خیلی از چیزایی که اسپیلبرگ تو فیلم گنجون داره من مثلا 10 15 سال پیش تو مستندها دیده بودم. این ماجرای جان فورد رو تعریف کرده بود، درباره اون مقطع کودکیش حرف زده بود، بعد همین مسئله که بچه طلاق بوده و بحران خانوادگی، ماجرای مادرش هم حتی، آره اینا همه رو ما شنیده بودیم. و موقعی که خبر رسید داره اینو تولید میکنه، اصلا من تو خبر شنیدم دوچار یک شعفی شدم، گفتم چی در بیاد، یعنی چقدر این جذابه که یه آدمی با این سابقه حالا میخواد این فیلم رو بسازه. وقتی تو جشنواره تورنتو فیلم رو دیدم، الان مشکلم کلا اینه که احساس میکنم این اون انتظاره رو برآورده نکردی، یعنی فیلم اونقدر گرم و درگیر کننده و خیلی عجیب غریب نیست، ولی کاملا آمادم کسی بهم بگه تو یه فیلم دیگه در ذهنت ساختی و این فیلم رو درست نگاش نمی‌کنی. این ممکنه باشه، میدونید چون که برای ما اسپیلبرگ یه اسطوره است، یعنی مثلا من قطعا یکی از مهمترین کارگردان‌های زنده روی کره زمین به نظرم اسپیلبرگه، و انقدر که تأثیر گذاشته بر نسلی از سینماگرها و انقدر که آدما دکوپاژاش رو تقلید کردن و جای دوربیناش رو گذاشتن و انقدر که یاد گرفتن ازش، آدم وقتی فیلمای متأخرش رو به خصوص آدم وقتی که میبینه دائم شاید دوست داره که کماکان همون شگفتی که از دیدن فیلمهای دوره اول و دوم و حتی سوم و اینای فیلمسازیش داره میبینه رو داشته باشه، و قبول دارم که آدم رو ناراضی میتونه بکنه از فیلم. ولی راستش وقتی به یه فصلی میرسم مثل اون فصل کشف رابطه دوست پدر و مادر، و یا به اون فصلی که اعتراف میخواد بکنه و میخواد اون فصل رو میخواد اون رو به نوار ویدو رو به مادر، نوار ویدو که نوار پروژکتور رو به مادر نشون بده، اونجا کماکان اسپیلبرگ به نظر برمیگرده و همون قدرتی که ازش انتظار دارم. فکر میکنم که چقدر خوب واقعا به لحاظ مونتاژی، به لحاظ جای دوربین، به لحاظ کاری که با کلیت صحنه داره انجام میده، دوباره یه صحنه برای من خلق میکنه برای من توی اون فصل ها. مثلا هیچ فرقی برام با دو شخص سواری ای تی دیگه نداره، یا با مثلا همین آرباراهایی که پشت سر شماست، مثلا با صحنه دیدن کوسه و اینا برام اونجا نداره. به نظرم اینجاها اسپیلبرگ دوباره برمیگرده به هم ایده سینمای قدرتمندی که داره. و بعد من قیاس میکنم با، ببینید میدونید به نظرم هوشمندانه اسپیلبرگ به یه بخشی از تاریخ زندگیش داره برمیگرده، برخلاف ایناریتو. ایناریتو به نظرم به جای سختی از زندگیش برگشته برای اینکه تبدیلش بکنه به فیلم، در حالی که کوارون و اسپیلبرگ به نظرم این اشتباه رو نکردن، به جای ساده تر زندگیشون برای اینکه اینو تبدیل بکنن به فیلم زندگی نامه ایشون برگشتن. و اینم باز یه جور هوشمندیه که وقتی آدم فلینی نیست دیگه باید برگرده به دوران کودکیش، راحت تر اونو تبدیل به فیلم بکنه. به نظر جالب، این نکته رو بهش فکر نکرده بودم. بس میگی این چیزاشو، این فصلاشو به خصوص ببینید، این یکی دو تا، یعنی فصل اعتراف و فصل کشف کردن اون ماجرا و بعدم ببینید دوباره به نظرم ایده های مختلفی که توی فیلم های اسپیلبرگ وجود داره انگار یه جوری سرمنشأش رو باز میتونید توی این فیلم پیدا بکنید. یعنی به هر حال اسپیلبرگ علاقه به استایل های مختلف فیلمی که توی اینجا دارید، توی این فیلم دارید میبینید، انگار علاقمندیشو به همون مدل ها دوباره، مدلی که بعدا خودش فیلم ساخته، انگار علاقمندیشو به همون ها دوباره داره نشون میده.
یعنی از اینکه اینا یه خانواده یهودی هستن و احتمالاً تاثیر یهودی ها رو در فیلم های بعدش خواهید دید، تا مدل فیلم های دبیرستانی که مثلا در مورد تینیجر ها و آدم سن و سال، تا روابط خانوادگی که بعدا توی کاراکترهای فیلم هاش میتونید ببینید، تا فیلم جنگی که مثلا بعدا تو نژاد سرباز رایان مدلی شده رو میسازه. فکر میکنم که همه اینا رو انگار به الگوی همون کوارون که توی اون فیلم روماش از اینا هم یک تیکایی رو به ما نشون میده، آدسفیل بگم به نظرم این کار رو میکنه، یک کلکسیون جالبی رو برای من به وجود آورد. یه نکته مرکزی رابطه واقعیت و هنر هم که تو فیلم داریم دیگه. بله. من راستش فینال فیلمم از این ایده که لینچ داره بازی میکنه اون نقش جان فورد رو خیلی برام جالب اومد. یعنی من یه برداشت غیر با مزه که لینچ اینجا باشه ازش کردم، از موضوع کردم. یعنی فکر کردم که وقتی که اسپیلبرگ پشت دوربینه و وقتی لینچ جلوی دوربینه و وقتی اینا دارن راجب جان فورد یه صحنه رو میسازن، انگار که دارن راجب سه دوره مختلف کارگردانای آمریکایی همزمان دارن یه سکانس به ما تحویل میدن. یعنی یعنی مدل سینمای کلاسیک، نو کلاسیک و پست مدرنی که هر سه خواستگاهش روی وضعیت سینمای آمریکا وجود داره و این چینشه برام یه چینش جذابی بود. یعنی فراتر از این بود که صرفا لینچ رو بیاریم و مثلا بگیم چه مثلا یه عادی کاراکتر بامزه این نقش رو بازی بکنه. دقیقا، یعنی خواسته ناخواسته این اتفاق افتاده. حالا این که اصلا خود اسپیلبرگ حواسش به این بوده یا نه، به هر حال این اتفاق افتاده. بله قطعا. از من به هر حالم فیلم رو دوست داشتم، من اینجور نبود که دوستش نداشته باشم، ولی همش واقعا شاید از اون حالت هاست که پیش فرضای آدم تاثیر میذاره. اصلا در حین تماشا هی آماده بودم سکانس های خیلی حیرت انگیز ببینم، میخورد انتظارم زیاد شده بود. اون سکانس پایانی که خب واقعا به شدت دیده نیست. تار رو چقدر دوست داشتی؟ تار تادفیلد رو؟ تار برای من جز تاپ های جلوله. تار برای من جز تاپ های جلوله. خیلی تادفیلد رو نمیشناختن. قبلا فیلم دیده بودی ازش؟ بله. من از تادفیلد قبلا فیلم دیدم و نکته و کارگردان خیلی قویه واقعا راستش. یعنی خیلی کارگردان همیشه با جزئیات و ریزه پردازیه، ولی این فیلم به نظرم تو کار خودش هم بهترینه. یعنی نه تنها تو کار خودش بهترینه، تو کار امسال بهترینه، یکی از بهترین فیلم هاییه که من اصلا دیدم کلن. و هم اون جنبه هایی که دارم میگم خیلی شاخه که من حساس میکنه راجع به رابطه آرتیست و اثر هنری و خلق، و هم شیوه کارگردانی، مثلا کاری که جسارتی که فرض کنید یه دفعه فیلم یه اوپنینگ داره، حالا منهای اون فصل موبایل و اینا، یه دفعه گفتگوی طولانی روی یه سن دو تا آدم راجع به تولید اثر هنری و چقدر بدون ترس ادامه میده و به نظرم کاملا مؤثر و کاملا کل ایده های فیلم، ایده هایی که در آینده فیلم خواهیم دید تو خودش داره و فیلم همینجوری جلو میره. به نظرم یه شخصیت خیلی استثنایی خلق میکنه که نمونهش کمه توی سینما. یعنی کاراکتر تار رو وقتی ما میبینیم توی فیلم، خود شخصیت کیت بلانشت نقش رو بازی کرده، به نظرم خیلی شخصیت استثنایی خلق شده و من نمونهش رو کمتر میتونم ببینم راستش توی فیلم، توی سینما. میدونم که ممکنه این تم میتویی داستان کمی مد روز به نظر برسه، اما اتفاقا به نظر میرسه که از باز به همینم از منظر خیلی جذاب و جدیدی نگاه کرده. یعنی همین موضوع رو هم تبدیل کرده به یه سوال پرسش برانگیز. ماجرای جنسیت رو ازش برداشته، ایده جنسیت رو، و اونو تبدیل کرده به، یعنی هستی اصلیش رو، جایگاه قدرت رو توش کاملا به نظر نمایش داده و از این منظر هم باز خیلی فیلم جسوریه توی مدلی که داره کار کنه. بعضی از سکانسش هم مثل سکانسی که با اون پسر پیانی صرف میزنه به لحاظ که توی لانگ تیک طولانی گرفته شده،
و دوربین از پله ها بالا میره، پشت کاراکترها میچرخه، پایین میاد، از روی سن شروع میکنه، خیلی با جزئیات زیادی کار شده. اینا هم به نظرم دیگه تبحر کامل کارگردانی رو داره نشون میده. شما چطوری با فیلم؟ باز خیلی موافقین. من غیر از ارزش های کارگردانی و بازی کیت بلانشت واسه همه اینا که خب فکر کنم از اون مواردی هم هست که حتی تماشاگر عادی سینما بایدتان باید متوجه بشه که چه ظرافت هایی از این جهت وجود داره، ولی خب خیلی قابل بحثه. من راستش چیزی که توش خیلی دوست داشتم و یه خورده هم بهش اشاره کردی اصلا همین هوشمندی است. ببین اغلب فیلمایی که تو این سال قرار واکنشی به اوضاع روز نشون بدن، حالا از میتو گرفته تا هر چیز دیگه که تو این 7-8 سال باعث شده که برن سراغ این دستمایه، به هر حال سعی میکنن یک کمی قضیه رو نازل کنن و از الگوهای موجود هم استفاده بکنن برای اینکه نظر داورا رو بخرن و بخیر تأثیر بذارن و همه اینا. ولی هوشمندی که تو این فیلمه اینه که اصلا حتی اگر دقیقاً هم فیلمساز میخواد واکنشی نشون بده نسبت به مسائل روز، اینو به درست ترین شکلی که تو یک فیلم سینمایی قرار اتفاق بیفته سازماندهی کرده. اونم همون رفتن سراغ مسئله قدرت در مورد اینکه ببین کل ماجرای اصلا هاروی واینستین و بقیه این قضایا رو ما اصلا مهمترین نکتهش توش چی بود، اینکه ما تصور میکنیم از اونجا که یک آدمی با موقعیت کسی مثل هاروی واینستین یا بقیه کسانی که متهم شدن از قدرتی برخوردارن که اون آدمای دیگه از اون قدرت برخوردار نیستن، دارن از اون جایگاه سوء استفاده میکنن. و بعد اون وقت حالا بحث مخالف این بودش که خب شما اگه تمام هنرمندان رو در هر حوزه‌ای اینجوری ارزیابی بکنید، خب هیچی از آثار هنری باقی نمیمونه، به دلیل اینکه همیشه یک هنرمند یک قدرتی پیدا میکنه و هر موقعی ممکنه قصد سوء استفاده از دیگران داشته باشه. رابطه هنرمند پس با اثرش چی میشه؟ مخالفانم باز روی این قدرت و تأثیر مخربش تاکید میکردن و اینکه این قدرت رو باید برای همیشه از بین برد، این استیلا رو در واقع که اجازه نده هنرمند داشته باشن. اینکه فیلم صاف وسط همین ساخته شده، این درست این مسئلهش همینه که یک هنرمند داریم که همینجوری که جلو چشم ما شکل میگیره تحسینش میکنیم، ولی این آدم اصلا به نظر من فیلم ما رو دعوت میکنه به این فکر بکنیم که این آدم اصلا میخواد این قدرتش رو اشاعه بده و رو آدمو کنترل داشته باشه یا اقتضای زندگیشه. یعنی یه آدمی با این شهرت و شرایطی که داره اصلا چاره ای شاید جز یه جور رابطه ارباب برده ای گاهی اوقات با آدم ها یا حتی مخاطبش یا همکاراش نداره و اونقدام پاسخ کلیشه‌ای و دم دستی بهش نمیده دیگه، از ما دعوت میکنه اصلا باهاش پیش بریم، به خلوتش بریم و به این فکر کنیم. این خیلی هوشمندانه بود، این خیلی هم نوعه. ما تو فیلم های دیگه امسال مثلا اون فیلم 600 و چند تا فیلم دیگه هم ساخته شده بود که صاف درباره ما داره. نه آره اون اصلا مستقیم پرونده رو داره پیگیری می‌کنه. اونم نتفلیکس بود فکر کنم. بله فیلم بعدی هم نیست. ولی این خیلی از این جهت واقعا از این جهت تو این چند سال ما فیلمی انقدر ظریف ندیده بودیم. بله. و به نظرم خیلی خوب میگم این توی پرداخت شخصیت‌های مختلفش توی فیلم اون فیلم قبلیش هم اسمش بود Little Children یا این بچه های کوچک. بله بچه های کوچک توی اونم خیلی خوب میگم کلن این ظرافت خیلی داره توی مدل پرداخت آدم ها، بهشون میده که خیلی ظریف رفتار میکنه توی این مدل. تا اونجایی که یادمه ولی اون فیلم یه چیز داشتیه بر اساس یه رمان بود فکر میکنم اون فیلم. آره اقتباسی بود. آره اقتباسی بود. این ولی نیست. من اینو چک نکردم. تا نه این داستان اورجیناله. اورجیناله. من فیلم اولش رو خیلی دوست دارم. در اتاق خوابه. آره اونم خیلی در اتاق خواب. بله. کلن کار. ولی به عنوان چیز نمیشناسه. یعنی بیشتر به عنوان بازیگر توی فیلم‌های مختلفی بازی کرده. بله. و شاید به این واسطه بیشتر شناخته میشه. آره. برای من خیلی جالبه که شاید مثلا یکی از بهترین فیلم‌های امسال رو از این آدم دیدم و اصلا از اون فیلم بود که اصلا توقع نداشتم. یعنی یکی از اون مواردی که فکر کردم که شگفت زده شدم. واقعیت هم اینه که بازی کیت بلانشت یه طوریه که نمیتونم فیلمو بدون اون تصور کنم. یعنی فکر کنم اگر کسی دیگه این نقش رو بازی میکرد ممکن بود منو خیلی به یه مقطعی برسونه که شروع بکنم به قضاوت کردن در مورد این کاراکتر. اما نظرم که بلنشت و اجراش باعث شده که یه مرزی باقی بمونه که اون مرز سواله، که همین سوالی که شما دارین میگین واقعا چطوری ما باید برخورد بکنیم، واقعا موضوع تا کجا و به چه شکلی میتونه پیش بره وقتی که
وقتی که اون هم تو همون گفتگویی که اول فیلم دارم بهش اشاره میکنم، وقتی که اون اشاره میکنه به اینکه مثلا باخ میگه که به دانشجو میگه باخ بزن و دانشجو به دلیلی شبیه به دلایل مد روز میگه که من چرا باخ رو دوست ندارم و این پرسش کلیدی واقعا مطرح میشه. یعنی من همیشه این ماجرا برام نه فقط در مورد مثلا تو جنبش جان سیاهان مهم است، باز به شکل دیگه این مطرح شد، این ایده مطرح شد. همین روزا داریم توی مثلا من خبر خوندم در مورد که داستانای جیمز باند داره دوباره نویسی میشه به خاطر اینکه از اصطلاحات باید توش در آورده بشه و از نوشته باید توش در آورده بشه. اون موقع نمیدونم که رابطه ما با تاریخ چی میشه، یعنی ما نگاه و به نظر فیلمه میتونه به خیلی دقیق این پرسش رو نگه داره تو ذهن ما. بله. نگهش داره. آره در واقع روشن فکرانه ترین و متفاوت ترین واکنش به کل این بحثا بود، واقعا فیلم قابل بحثی از این جهت. ما فیلمی که شاید یه خورده نیاز داشته باشم تو برام توضیح بدی همون فیلم تاپ گان ماوری که آقای تام کروزه. ببین من فیلم خیلی به هیجان آوردم از همون جهت اون چیزهایی که در مورد فیلم جیمز کامرون هم میگیم و در جهت باز اهمیت دادم به سالن سینما و ساختن تمام این موقعیت درگیر کننده، ولی من نمیدونم چرا فیلم نامه به نظرم بیش از حد انتظار معمولی اومد. بی خود دارم وارد اصلا این جنبش میشه، من خیلی نباید به اینش فکر کنم. ببینیم راستش به نظرم فیلمه خیلی خیلی رو خط ساده روی فیلمنامه پیش میره به نظر من. یعنی در واقع ببینیم فیلم ادعایی رو مطرح نمی‌کنه. من مشکلی که با همه چیز همه جا به یک باره دارم اینه که ادعایی که فیلم داره مطرح میکنه خیلی بزرگه ولی فیلم خیلی خام دستانه با اون ادعا داره روبرو میشه، در حالی که فیلم تاپ گان به نظرم وارد این حوزه نمیشه. ببینید خیلی انقدر ساده شروع میکنه، یه آزمایش هوایی ما میفهمیم یه آدمی خیلی قهرمان درجه یکیه، بعد مثلا من همون دیالوگش که تام کروز اومد توی بعد از اینکه از سقوط کرد از هواپیما اولش اومد پایین رفت توی کافه بچش گفت از کجا داریم کجا زندگی میکنیم، گفت زمین. مثلا فکر کردم خب این یه طنز ماجرا نمیدونم ایده و بعد خیلی خیلی شاید واقعا بزرگترین سوتی فیلم همون ایده ایه که اون موقعی که اکران شد فیلم در موردش مطرح شد که توی تاپگان اصلی در واقع ما یه بازیگر زن نقش اصلی داریم که توی تاپگان جدید هیچ اثری ازش پیدا نمیشه چون احتمالا نتونسته جوون بودنش رو بنزی تام کروز خوب نگه داره، مثلا ورزش بکنه صورتشون اینو جراحی مختلف بکنه و این مسئله مطرح شد که این کجای یه ماجرای این فیلم ها قرار میگیره. به نظرم فیلم مدل برخودش واقعا همینطوریه، یعنی یه جور قهرمان سازی آمریکایی به همون شیوه مرسوم مدل آمریکایی داره میکنه، اما واقعا به نظرم فیلم هیجان انگیزیه. اون مأموریت هواپیمایی شو که دارن انجام میدن، همین بازی ساده شاگرد خوب شاگرد بد، رقابت بین بچه ها توی نمیدونم که و شما میدونین من جز علاقمندان این مدل فیلم های فضایی هم از جنگ ستارگان و همین چیزا. راستش آرزو به دل موندم که یه تعقیب و گریز سفینه شبیه به جنگ ستارگان های سری اول ببینم که منو به هیجان بیاره، مثلا همین سریال ماندریلیان چیه اسمش، اونو همیشه نگاه میکنم میبینم چقدر آبکی این سفینه ها پشت سر هم دیگه میرن و یه پشتک میزنن و بعد میبینم که اینجا تو تام کروز تو این فیلم تونستن با فیلم برداری جالب، با جای دوربینای خوب، با ایده هایی راجع به هواپیما، من واقعا این چیزا یاد گرفتم در مورد اینکه این هواپیما چیکار میکنن وقتی دارن تعقیب میکنن همدیگه رو غیره و غیره. از این جنبه من فیلمو خیلی دوست داشتم که کاملا روی کلیشه های قبلی استواره ولی خیلی خوب تونسته اون کلیشه ها رو شکل بده و تونسته تا ته یه فیلم پرهیجان بسازه و الا تک تک عناصری که توی فیلم چیده شده آره همون کلیشه های سابقه، معلم قدیمی که میاد سر کلاس قرار نیست مثلا کاری بکنه بعد خودش میشه سرپرست عملیات، تیکی با مزش دوزیدن اون F14 است و مثلا فرودگاه به نظرم مجموعه اینا همش با ما با یک سری کلیشه روبرویم ولی واقعا فیلم جذاب بود. آره همین من شاید یه خود روی این کلیشه ها زیاد متمرکز موندم، بعد به خصوص در مقایسه با فیلم اولم هم همه اینایی که گفتی بود، یعنی همین انتظار که حالا اون ماجرایی که تو فیلم اول اتفاق افتاد، اون
کمک خلبان اون اتفاق براش افتاد، بعد پسرش حالا تبدیل شد به دشمن این، و بعد دقیقا این دوتا با همدیگه حالا اون سفر آخر رو انجام بدن، اون تقابله. بعد شخصیت زن فیلم هم، بله منم این مشکل داشتم، نه تنها کلی مکگلیس فیلم اول نیست که خب خیلی هم جذاب بود اون فیلم، این خانم جنیفر کانلی که اینجا هست من به کل نفهمیدم این چی کار میکنه اصلا، خیلی کاراکترش تو فیلم خود سرگردان، انگار مثلا به هر حال یه زنی باید تو فیلم باشه برای اینکه ما یه سری سکانس های دیگه هم بتونیم تو موقعیت ها بسازیم، این فقط به همین دلیل هست. انقدر حسودی میشه که شما اسم همه بازیگرا رو حفظین، میدونین که من هیچ، یعنی من آلن دلون رو میدونم و همین تام کروز رو در این حد بازیگرا رو میدونم، انقدر یعنی شما اسمای همه رو دقیق رو میدونید و من که نمیگم بخاطر اینکه دارم تپره میرم از رفتن، چون واقعا یادم نمیاد که کدوم و کدوم داره. ولی یه چیزی بگم، به نظرم زن قصه هم همینطوریه که شما میگین، یعنی تو تاپ گان میدونید زن داستان مثل یه فیلمی دیگه تام کروز بازی کرده بود به اسم آخرین سامورایی فکر میکنم. بله. تام کروز بله. بود دیگه. بله بله. تام کروز بله. بود یا کوین کاستنر بود؟ نه درست میگی، آخرین سامورایی. این رفته بود یه جایی، رفته بود توی کشوری دیگه ای که اونجا نقش مستشار نظامی رو بازی میکرد که بعداً لباس سامورایی رو پوشید. ببینید بلاز ساختار این همینه دیگه، این همین تاپگانه. در واقع میره به یه منطقه غریبه ای و اونجا شروع میکنه به پوشیدن لباس همونا. اونجا هم یه زن ژاپنی بود که همین پرسش این خانم به وجود میاد که چی کار میکنه داستان. میخوام بگم از این منظر باید نگاش بکنین که به هر حال وجودش خوبه که قصه رو مثلا یه جنبه شیرینی بهش بده، اینجوری باید نگاش بکنین. واقعیت اینه که همون نقش زنه جایزه رو توی فیلم توی الگوی کلاسیک داره بازی میکنه، زن جایزه قهرمان. همون الگوی کلاسیک زن جایزه است. فیلم قطعا از جهت اصلا حضور یه ستاره با این مشخصات که هم خودشو داره سر پا نگه میداره تو 50 سالگی به بعد، هم فیلماشو هم سینما رو، به هر حال پدیده ایه دیگه. بله، من بله. تیزر فیلم میشن ایمپاسیبل جدیدش رو هم قبل از آواتار دیدم، اونم خیلی دیدنی به نظر میاد. من خیلی منتظر اونم، چون که اصلا طرفدار این سری شدم، طرفدار ماموریت غیر ممکنام. آره. و بی صبرانه منتظرم که، یعنی به نظرم تونسته اصلا جیمز باند رو بذاره کنار کاملا تا آخری. کاملا کاملا. خب ما تو لیست 10 تاییمون دو تا فقط مونده، یکی تراینگل آف سدنس این مثلث غم، یکی هم ویمن تاکینگ. میخواهید درباره مثلث غم؟ خب فیلم خیلی هم بین تماشاگرها طرفدار پیدا کرد، فیلم بحث برانگیزی شده. شما شروع کنید دیگه، مثلث چجوری؟ ببین من خیلی سابقه روبن اوستلاند رو دوست دارم، فیلم سازه سوئدی که اینا رو ساخته، به خصوص فورس ماجور رو خیلی دوست دارم. نتونستم موقع فیلم باز از مقایسه دست بردارم، چون تو تماشای اول که فیلم رو تو همین جشنواره تورنتو دیدم خیلی شباهت هایی به نظرم اومد با اون فیلم، بعدن هم که دوباره دیدم حق داشتم، خیلی یادآور خیلی چیز هست در واقع، تو خیلی از حتی رفتاره سبکیش و کار دوربین و بازی اینا خیلی شبیه. من ببین مشکلی که در واقع با فیلم فعلا پیدا کردم اینه که هرچی تو فورس ماجور اون ایده مرکزیه که متکی بر همون سقوط بهمن بود و تبعاتش تو زندگی اینا، که حالا خب بالاخره آیا اون مرد ترسیده بود و خانوادهش رو رها کرده بود یا اینکه نه این یه واکنش طبیعی بود، چون اونجا اتفاقا یه حادثه داریم که اصلا همه چی رو شکل میده، و اون فیلم انقدر خویشتنارانه رفتار کرده بود که من دیدم بعضیا اصلا نمیدونن سوالش اونه که فیلم واقعا درباره چیه، ما سر در نمیاریم داره با چی کار میکنه. اینجا خب خیلی واضحه، یعنی اصلا از اول شخصیت ها دارن دعواش حرف میزنن، یه دختر پسری سر پول ظاهرن دعواشون شده، چیزی که خب اصلا با هم پیوندشون داده، چون هر دو مدلن و طبیعتا زندگیشون اصلا تو دنیا فشن وجود اشتراکی داره، حالا سر اون پول شام با هم دیگه دعواشون میشه. بعد تو کشتی در این حال این تفاوت رو دارن که این دوتا با بلیت شانسی اومدن، ولی یه مش ثروتمند که اصلا اینا در زندگی عادی احتمالاً هیچ وقت نزدیکشون هم نمیتوستن بشن اونجا رو قرق کردن به حال شرایطی که اونجا وجود داره، و بعدم که حالا فصل جزیره که اینو جور دیگه پیش میبره. من مطمئنم که فیلمساز اونقدر باهوش هست که میدونه به شدت همه چی روه، یعنی کاملا مشخصه که تقابل آدمو چه شکلیه و دعوا سر چیه، و دیگه وقتی دو تا شخصیت اصلیش میشینه یکی داره به کاپیتالیست فوش میده یکی به سوسیالیست و انواع جوکارم جور میکنن، بعد هیس که میدونیم داریم شوخی میکنیم، این کاملا روشنه، ولی همچنان احساس میکنم که این تحت کنترلش در نیامده، یعنی به هر حال یه جاهایی از فیلم زیادی داره تو روی ما موضوع رو طرح میکنه، زیادی داره رو تفاوتایی که در واقع شکل میگیره تاکید میکنه، ضمن اینکه از نظر دراماتیک
با اینکه برخلاف بعضی ها که میگن بخش سوم اضافیه، یعنی رفتنشون تو جزیره، یا من فکر میکنم اضافی نیست چون فیلم بدون اون که اصلا جمع نمیشه، ما قطعا باید این ستیکر داشته باشیم، ولی خب برای از جهت کشش و جذابیت روابط اینها و اون هیجانی که تو کشتی وجود داشت خب افت میکنه. یه 30-35 دقیقه داریم که خیلی قابل پیش بینی تره، میدونیم احتمالاً آخرش چی خواهد شد. من مجموعاً مثلا به فیلم مثلا 60/100 میدم. به نظرم فیلمی که به هر حال دیدنی است، ولی خب در این حال فکر می‌کنم نه در حد نخل طلا بود احتمالاً، به قول خود در مقایسه با فیلم مثل دیسیژن تو لیو و امثال اینا که انقدر تازه بودن، نه اونایی هم که خیلی کشت مرداشن که خب خود آکادمی هم به نظر میاد اینجور هست، فیلم رو هم نامزد بهترین فیلم کرده هم تو رشته‌های دیگه هم بهش توجه کرده، در این حد هم نمیدونم واقعا انقدر قابل تحسین باشه یا نه. من خیلی موافقم با حرفاتون، ولی فکر میکنم من یکی دو درجه تلخترم از شما نسبت به فیلم. یعنی فکر میکنم که فیلم موقعیت یکش رو، یعنی اگه تبدیلش کنم به سه تا موقعیت، من اصلا موقعیت یک شام تو شما میگه خیلی شبیه فورس ماژور شروع میکنه و پیش میره و من خیلی امیدوارانه نگاه کردم وقتی موقعیت رو دیدم، یعنی موقعیت جزئی پرداز. آره. فکر میکنم مسیر قرار این باشه که این موقعیت جزئی، یعنی مسیری که احتمالاً کارگردان طراحی میکنه اینه، میگه که این موقعیت جزئی رو من چطوری میخوام رشدش بدم به طوری که در پایان با ایده خیلی بزرگی روبرو بشم، یعنی سوال در حد سوالی که انقدر کوچیک داره مطرح میشه تبدیل میشه به اون سوال بزرگ فینال فیلم، و تو این مسیر احتمالاً موقعیت رو دائم باید مجردتر بکنم به طوری که آدم ها رو به یه زندگی اولیه در جزیره برسونم، تا سوال متمدنانه مثلا بخش یک رو تبدیل به یک سوال درباره زندگی ابتدایی بکنم که توی جزیره میتونه اتفاق بیفته، قوانین زندگی ابتدایی که تو جزیره میخواد اتفاق بیفته. ببینیم، به نظرم مشکل فیلم تو همین مسیره، یعنی مسیر یه چیز در مورد تایم فیلم ها گفتیم، من چند پیش داشتم با نسیم در این مورد صحبت می‌کردم که وقتی الان سریال‌ها هر کدوم یه ساعت و ده دقیقه از هر قسمت، انگار سینما چاره‌ای جزئی نداره که بگه آقا من این تفاوتی با یه قسمت سریال دارم، بنابراین همه فیلم ما بالاتر از دو ساعت و نیم دارن میشن، به خاطر اینکه شاید اول روی بدیهی‌ترین تفاوتشون یه بخوان دست بذارن. نکته فیلم اما باز به نظرم حتی این مسیر دو ساعت و خورده‌ای طولانی که فیلم داره به نظرم کافی نیست، و به خاطر همین فیلم اتفاقا برعکس این که میگم فیلم کش داره، به نظر من فیلم برای رسیدن از این ایده جزئی به اون ایده کلی احتیاج به زمان بیشتری داشته، و چون این زمان رو نمیتونه صرف بکنه، هر چی رو به پایان میره ایده ها تبدیل به ایده های گلدرشت نمیدونم خیلی بدون ظرافت کار نشده میشه، به طوری که اول فیلم وقتی تو خودت توی اون موقعیت میتونی بذاری و میگی که کی داره راست میگه، مثل موقعیت فورس ماژور من اگه بودم چی کار میکردم، در پایان فیلم انقدر موقعیت از تو دوره و انقدر بعیده که تو توی اون موقعیت باشی که مثلا رابطه آدم با فیلم طبیعتا باید قطع بشه، حالا اونه که قطع نمیشه من نمیدونم چه فرمولی دارن که قطع نمیشه رابطه با فیلم، ولی به نظرم فیلم دوچار همون مسئله میشه که خیلی از فیلمای این سالها دارن. از طرف دیگه خیلی هم همین مسئله باعث شده مورد توجه مثبت قرار بگیرن، و اون هم اینه که شعارهاشون خیلی روشن و واضح و پررنگ دارن فریاد میزنن توی فیلم ها. آره. اتفاقا انگار هرچی بیشتر این کارو میکنن بیشتر دارن دیده میشن. من فقط یه ذره خوشبین سعی کرده بودم بمونم چون این رفتار رو تو فیلم‌های قبلیش هم کرده بود، ولی خب درست میگی، میدونی مثلا چون تو فورس ماژور هم یادمونه موقعی که بحران اصلی رخ داد شخصیت‌ها میشینن دقیقاً دربارش خیلی گلدرش دارن حرف میزنن، ایده های روانشناسانه وسط میکشن، حتی تو ولی اونجا یه ظرافت میدونید اونجا من اصلا طنزی که توی اون گفتگو وجود داره. آره. مال خودمون انگار از دل اون موقعیتی داریم یار، ولی اینجا یه دفعه اون رفتار طبقاتی مثلا اون سکانسی که میاد میگه که من تو مستخدم این کشتی هستی و من باید و من به تو میگم که بیا الان توی مثلا جکوزی، قرار این سکانس مثلا همون جنبه های تنازانه فیلم اون فیلم قبلی مربع رو داشته باشه یا اون فیلم فورس ماژور رو داشته باشه، ولی به نظرم
بیشتر شبیه یه موقعیتی بیشتر شبیه این ویدیوهایی میشه که آدم تو اینستاگرام میسازن، مثلا انگار چالش های اخلاقی، مثلا بیشتر برای من شبیه انقدر به نظرم گل درشت شبیه اون چالش های اخلاقی میشه که ما آدم تو اینستاگرام زن، حالا حق با کیه، آیا اون باید بیاید در فرکوزی یا نه. به نظرم یک کمی فیلمه گرفتار این ماجرا شده. من راستش عاشق این کارگردان بودم. من فیلم مربع رو که خیلی دوست ندارن چند بار دیدم، به خاطر اینکه هی با خودم میگم بابا این چقدر جالبه، چقدر دمش گرم، چه چیز جالبی. اونجا هم داره مثلا انتقاد میکنه به ایده های هنر مدرن، به ایده های جامعه مثلا طبقاتی و همه این چیزا داره. حتی یه جایی هم یکمی دیگه مثلا از خط قرمز، خط قرمز که نمازم که شورش هم اونجا میگه خورده در میاد، اما من خیلی کماکان فکر کنم فیلم پر از ظرافته. آره. اینجا راستش هرچی جلو رفت ناامیدتر شدم. بله بله. خب فیلم خانم سارا پولیچی، اینم بالاخره اینم فیلم میتویی حساب کنیم به نظرت یا نه؟ به نظرم آره دیگه، برای تو همین جریان بذاریم. آره. خب اینو چطور دیدی؟ ببینیم، یه ایده مرکزی توی فیلم وجود داره که برام خیلی جالب بود. البته میدونم که فیلم بر اساس رمان ساخته شده و یه ایده مرکزی توش داره و اون ایده این جلسات گفتگو بود. یعنی این جلساتی که اینا جمع می‌شدن که مثل یه موتیف توی فیلم دنبال می‌شد و خود کلا این ساختار رو دارم میگم که اینا که آدمو جمع شن یه جا راجع به مسئلهشون حرف بزنن، مثلا انگار که چند جلسه یه مدلی که مثلا فیلمای کلاسیک هم میدیدیم، شاید مثلا یه جور درام دادگاهی رو به یاد آدم میآورد، درامای دادگاهی منتها به جای دادگاه در واقع انگار اینجا این جلسات گفتگو داشت جاشو میگرفت، مثلا یه ایده‌ای این شکلی از نظر ساختمان. و اون چیزی که توی فیلم خوندم خود ساراپولی در موردش گفته که مثلا کاری که با رنگ و با نمیدونم کنتراست و بافت کرده برام جالب بود. بعد در موردش خوندم دیدم خود ساراپولی گفته که آره میخواستم در واقع یه فضایی رو به وجود بیارم که خیلی بیرنگ باشه، به خاطر همین شاید مثلا تعداد زیادی از رنگای صحنه رو حذف کردیم و فیلم رو با چند تا رنگ نگه داشتیم. یه چیزی که خب اینم به نظرم خیلی جالب توجه میکرد و به نظرم جالب بود. مجموعی هم از بازیگرای خوب رو جمع کرده فیلم که تو اجراشون همیشه هم نشون دادن آدمای موفقی هم همشون. اما در نهایت فکر میکنم که فیلم دوچار همون مسئله مقدار زیادی حرف درباره به صورت واضح و روشن در ببینیم اینا فیلم مقاله نیستن، یعنی اون کاری نیستن که مثلا لارنس فون تریه در مورد فلسفه میکنه یه دفعه وسط فیلمش میشینه راجبش حرف میزنه، راجب اون مسائل حرف میزنه. به نظرم تقریبا میشن یه جور فیلم شعار، در واقع مسائلشون یه جوری مطرح میکنن، یه به یه استایلی مطرح میکنن که تهش تو فکر میکنی اگر این فیلمو مثلا ما تو ایران ساخته بودیم و این آدما فارسی حرف میزدن برای جبه همین مسائل حرف زن، احتمالاً رو برخورد ما با ماجرا این بود که بابا چقدر راجع به مسائلتون دارید روشن و مشخص توی فیلم حرف میزنید. در نهایت به نظرم فیلم یه چنین مسیری رو داره میده. میدونه قضاوت درباره همه این فیلم ها باز من چون خیلی اصلا مشکل پیش فرض پیدا کردم تو این یکی دو سال اخیر به خصوص، چون بالاخره اصلا تو این شرایط هم داریم زندگی کنیم، خیلی هم موقع فیلم خودم رو چک میکنم که حالا یه وقت چیزی از دنیای بیرون فیلم نیادی توش. ولی خب به هر حال این فیلمیه که میدونی اگر ما رمان رو بریم بخونیم و ببینیم که اصلا مختصاتش همین شکلی بوده و اگر که کاملا مطمئن بشیم که برای روایت دراماتیکش به همین میزان تاکید نیاز دارم، نتیجهش همونیه که میگی. یعنی منم تا دقیقه 30-40 داشتم فکر میام خیلی خب ببینیم دیگه بخاطر این شرایط ببینیم نتیجهش میخواد چی بشه، ولی وقتی هی تکرار میشه پیدا نکردم این رو که همه اون حجم گفتگویی که بین این زنها در جریانه دونه دونش رو ما نیاز داریم برای اینکه این تصمیم اینا رو بفهمیم و حتی واقعا یه بخشیش رو نیاز داریم. به هر حال باید قانع بشیم در جامعه ای که یه همچین سابقه وحشتناکی داشته این زنها بالاخره به این جرأت میرسن و موانع رو هم برمی‌دارن برای اینکه واقعا بذارن برن. این یه توضیحاتی طبیعتا لازم داره، ولی یه بخش زیادیش که اینا دارن سعی میکنن همدیگه رو قانع کنن و حالا مثلا دیدگاه مذهبی با دیدگاه غیر مذهبی در تقابل قرار میگیره و اینا، منم حس میکردم این داره دیگه به دنیا بیرون از فیلم ارجاع میده. امیدوارم حالا کسایی که به خاطر مضمون ملتهب فیلم کاری فیلم رو دوست دارن این رو باز قضاوت ما، من دو تا مرد این بالاخره میتونیم متهم بشیم چون نمیفهمید مسئله رو،
خیلی من سعی کردم یه جور دیگه ببینمش، ولی آره فیلم از نیمه به بعد دیگه منم حس کردم مسئله درون فیلم حل نمیشه، داره به چیزهای دیگه ای اشاره میکنه، ولی تا آخر دیدنیه. راستش یه ایده ای هم توی فیلم تو همین راستا باز توی فیلم یه ایده هم وجود داره که نمیدونم، شاید مثلا حالا باید واقعا به قول شما ما ببینیم فیلم از منظر مخاطبای واقعی این فیلم که احتمالاً جامعه مخاطبای زنها شاید بتونن باشن. بله. باید بشنویم ببینیم که، ولی یه گرفتاری که دارم گاهی اوقات با فیلم ها اینه که ببینم که مثلا یه موقعی راجبه این حرفی زدیم که فرض کنید آیا سطح فقر توی جامعه، یعنی کسی که مثلا یه دفتر نداره مثلا آیا این فقیر محسوب میشه؟ اگر سطح فقر فرق کرده باشه، یعنی کسی که موبایل نداره فقیر باشه، آیا ما میتونیم توی فیلم اون کماکان مسئله نبوده دفتر رو به عنوان فرق نشون بدیم؟ به نظرم فیلم با ماجرای جهان مردانه جهان زنانه به نظرم به شیوه خیلی چیز رفتار، یعنی میخوام بگم این ماجرا امروز پر از ظرافته، پر از جزئیاته که میتونه ما به ازای همین اتفاق تلقی بشه. انگار که خیلی گل درشت، انگار خیلی بیسیک، یعنی انگار مثلا من شما از من بپرسین بهترین فیلم مورد علاقت چیه، من به شما بگم مثلا بهترین فیلم هم مثلا پدرخوانده است، مثلا سینما پارادیسو، شما انگار توقعت اینه که آره خب آقا ما قبول داریم اینا بهترین فیلمان، ولی تو مثلا یه چیز ظریفتری به ما بگو که ما بفهمیم تو عاشق سینمایی. خب من این فیلم اونجوریه، مثلا میخوای بگی ماجرای مرد و زن، مسئله مرد و زن ها چیه، یه دفعه دست گذاشته رو مثلا این که گنده ترین ها، مثلا انگار فیلم مورد علاقه هم پدر خوانده است، در حالی که به نظرم تار در نقطه مقابل داره راجع به ظریف ترین ابعادش صحبت میکنه. توی تار یه جا نشستن اوایل فیلم دارن حرف میزنن با یه آقایی توی کافه، دارن راجع به توی رستوران، دارن راجع به نمیدونم کارشون آل این چه موقعی خلق کرده و فلان حرف میزنه. کاراکتر تار یه دفعه توجه نگاش میفته اونور سالن، یه نگاه به اونور سالن میکنه، برمیگرده ادامه میده به حرفاش با این، و بعد در ادامه میره به اون مرده میگه یه دختری اونور سالن هست که داره به تو نگاه میکنه، میخوای برگردی بهش یه نگاهی بندازی؟ بعد مرده میگه نه، من همین که دارم با تو گپ میزنم این کافیه، نمیخوام خود این ریسک رو بکنم برگردم به یادم دیگه. اینجا موقعی که این صحنه میخواد اتفاق بیفته، دوربین مثلا داره از سمت چپ بازیگر پلانای مستر رو گرفته و خورد میکنه و اینا، قبل از این دیالوگا میره اون طرف قرار میگیره و توی لحظه‌ای که داره این دیالوگا رو میگه، میخوام بگم ظرافت ماجرا، یعنی برخورد موضوع، اینکه وسط یه گفتگو راجع به کاری دفعه این به یه نکته اشاره میکنه و ازش میگذره و ادامه میدن بحثشون، رو انقدر ریزه توی فیلم تار، در حالی که مثلا توی فیلم ساراپولی ما از این انگار دوربین صرفا داره روایتی رو انجام میده و این روایت رو داره با به سمت مثلا بزرگترین چیزهایی که ما توی فیلم ممکنه ببینیم، بزرگترین چیزهایی که توی فیلم داریم ببینیم، مشکلم باش این بود. درسته، فکرم نمی کنم موفق بشه توی این فیلمایی که ما دیدیم. آره میدونی این فیلمیه که مثلا اگر 15 سال پیش میدیدیم اصلا در کانترست دیگه میدیدیم. خب یک ماجرا خیلی خاص عجیب در یک موقعیت بله. اینجاست روش تمرکز کرد، تعریفش کرده، تمرکز رفته، ولی چون نمیتونیم الان این فیلم رو یه جور اشاره‌ای به آخر به اوضاع فعلی ندونیم که خب حتما هم باید بدونیم، آره اون وقت این مسئله پیش میاد که داری بهش اشاره میکنیم. این یک مسئله است. بسیار خب، الان بین این 10 فیلم واقعا فکر میکنید به کی بست پیکچر رو؟ من فکر میکنم بهترین فیلم همین فیلم چیز خواهد شد، اگر ندن دیگه شانس دوم فیلم اسپیلبرگ، اگر ندن به تار که نمیدن نه نمیدن. به نظرم تار بهترین بازیگر زن رو میگیره، الویس بهترین بازیگر مرد رو میگیره، به نظرم بهترین کارگردانی رو اسپیلبرگ میگیره، بهترین فیلم رو اوریتینگ میگیره و قاعدتا باید اینطوری باشه، بهترین فیلمنامه رو همین بنشی میگیره. بعد دیگه خدمتتون عرض کنم اوتار حتما جایزای چیزو بهترین فیلم خارجی رو در جبهه غرب میگیره، بهترین
بخشای فنی رو اوتار و تاپگان، تاپگان مثلا صدا و تدوین و اینا رو احتمالا میگیره، اوتار جلوه ویژه و از اینجور چیزها، یعنی اون بخشای اونجا رو میگیره. بعد دیگه چیا رو داریم؟ انیمیشن هم احتمالا پینوکیو میدن، انیمیشن هم دلتورو میگیره، عمر رو پیشبینی کردیم. ببین خارج از هم بگو، بعضی ها هستن که جاشون خالیه. ها آره بگو، خارج از لیست. چی مثلا؟ خارج از لیست. آره مثلا من خارج از من خارج از لیست هم البته خیلی دیوانه واره، یعنی دیگه آدم وقتی قراره که به این لیست پابند نباشه میتونم یه نگاه بندازم ببینم چیا رو داشتم تو خارج از لیستم. آها من بهترین فیلم امسالم اگه بخوام انتخاب بکنم، راستش انتخابم عجیبه، فیلم آلبرت سرا رو انتخاب میکنم. من اونو ندیدم هنوز. انقدر دوست داشتی؟ ببینین فیلم رو باید با چیز ببینید، با سعی صدر گمتون کردم کجایید. فیلم رو باید با سعی صدر ببینید و یه دفعه ممکنه که کاملا از من ناامید شید، بگین آخه چرا شهرم این سرا. ولی برای من بهتر، یعنی برای من این چیز دیگه بود، یعنی شبیهش رو نداشتم توی فیلم های امسالم. یعنی نه توی فیلم های امسالم، مثل شبیهش، مثل حسی که بعد خیلی متفاوت از فیلم Decision to Live، ولی شبیه اون حسی که اون فیلم به آدم میده اینکه داری یه چیز نو میبینه در مورد فیلم آبره. ولی خیلی باید با سه سطر ببینید، یعنی باید فیلم رو همشون برین جلو و ببینید که چرا دارید این فیلم رو نگاه میکنید. فقط به نظرم یه جایی یه دفعه قلابش میفته. و افترسانو چی؟ افترسانو دوست داشتیم. آها و مثلا اون تو لیست یه جایی نبود افترسان، ما تو کارگردانی شاید داره تا جایی که یادمه نیست اصلا. نیست اصلا نیست. بازیگر مرد. آره بازیگر مرد. آره. بازیگر مرد. آره. چرا افترسانو دوست دارم؟ آره. افترسان باز به نظرم یکی از فیلم‌های جالب امسال واقعا. از این مدل فیلم‌هایی که باز امیدوار میکنه آدم به سینمای مستقل، به سینمای ارزون مستقل. شاید یه کاری که کلوی زویی، با وجود اینکه میدونم آدم های زیادی فیلمش رو دوست ندارن، اون فیلم قبلی شو، نه این فیلم سوپر هیرویه، نه قبل از اون، یه کاری شبیه به اون فیلم داره میکنه به نظرم. یعنی دوباره نشون میده که سینمای مستقل کم بودجه کم هزینه چطوری میتونه جذاب و شیرین و دوست داشتنی باشه. شما افترسانو؟ بله خیلی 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 من دوست داشتم. بله آره. دوبارم دیدم. آره خیلی فیلم تاثیر گذاری. هرلو چطور بودید؟ هرلو ندیدم. هر این چیزا رو میگم، این ترسناک طوره. آهان اون رو هم ندیدم. اونم ببینید آقا، اونم به نظر ببینید نه که توصیه میکنی بذار یاد داشته. این آره اینو ببین. آره بذار من از اون لیستی که اینجا دیدم همه رو همینجوری در یه جمله ای اگه آره بگو. بگم بگو چی آره همینجوری یه جمله ای بذارید تا ببینم. جیغ، شماره جدید جیغ یه جورایی تونسته بود یه کارایی بکنه، یعنی از اون فاجعه های قبلی دور شده بود یه کمی تونسته بود، چون چند تای قبلی خیلی فاجعه بود، با وجود اینکه من عاشق وس کریونم، اما اولیام، یعنی به نظرم فیلم چیزو خیلی، اما فیلم مرگ روی نیل ناامیدی کاملی بود به نظرم، با وجود اینکه باز کنت برانا به نظرم آدم مهمیه، و اما فیلم اصلا همین، منم انقدر بد شنیدم که ندیدم دیگه. آره اصلا از اون فاجعه. فیلم بتمن رو باز من منتظر یه فیلم خوب بودم و فیلم تا یه حدود زیادی موفق راستش توی فضا و کارا، ولی شاید من توقعم بالاتر بود از فیلم. من بعدم نیومد. میگم همه چی فیلم رو دوست داشتم، یه خورده مثلا نمیدونم، من یه کت وومن میشل فایفر تو ذهنم هیچ وقت از ذهنم نمیره. شاید بعد کت وومن رو میدادن به اون بازی میکرد. اصلا اون بتمن ریترنز چقدر فیلم خوبیه. آره واقعا خوبه. من موسیقی های تیتراجش رو خیلی دوست دارم، بخصوص موسیقی دو تیتراج فینال رو. این دفعه بریم اون موسیقی دوش رو گوش کنیم، خیلی باحال. یه فیلم از این فیلم های بعدم زیاد دیدم، خب مثلا لاست سیتی به نظرم فیلم بدی بود. آها من فیلم چیزو ندیدم، فیلم کراننبرگ رو ندیدم، نمیدونم نظرتون در موردش چیه. شما دیدید؟ من دیدم. آره فیلم کراننبرگ هم باز از اون 50-50 هاست. با این فیلم اونقدر، یعنی دوباره همون نکته‌ای که چند بار اشاره کردی که انقدر ما به شکل رایج فیلم سازی عادت کردیم که بالاخره یه همچین چیزایی واقعا حکم هوای تازه داره. بالاخره کراننبرگ اوریجینالی هم هست.
ولی به هر حال در نیمه دوم دیگه یواش یواش احساس میکنی که ایده به نتیجه نمیرسه و واقعا در یه سطح کاملا غیر قابل درکی باقی مونده و فقط تو همون صحنه‌های به شدت آزاردهنده فقط داره باقی میمونه. البته فیلم خیلی هوادار داره و اونایی که خیلی کرننبرگ دوستن میگن که به نتیجه رسیده که منم خیلی کرننبرگ دوستم، ولی فکر میکنم شک دارم دوست داشته باشی. حالا باز ببینش ایده مرکزی رو میدونی؟ آره میدونم. آره کرننبرگ پسرم همین هفته فکر کنم اومد نسخه ازش. فیلم شمالی چطور؟ اونا من دیدم و اصلا دوست ندارم. من دیدم و راستش من خیلی توقعم بالا بود، ولی آره. اون و فیلمم خیلی شنیده بودم لانگ تیک های خوبی داره و نمیدونم بازیگر آره. جذاب و از این جور چیزا، ولی باز من فیلمو نه دوست نداشتم. نه یعنی وقتی فیلم رو دیدم از این سوپر هیرو دکتر استرنج رو دیدم که اصلا دوست نداشتم و یه جام راجبش توی برنامه یه کمی حرف زدم. فیلم تاپ گان رو که راجبش گفتیم آره. فیلم دیگه چی رو راستی فیلم آرونوفسکی رو هم دیدی؟ آها نهنگ رو. آره نهنگ رو دیدی؟ آره دیدم اونو. چیه مفصل تر شد؟ شما نداردیم چیه؟ من همین دیشب هم دیدم. من دوست نداشتم متاسفانه و راستش اصلا کلا بد جوری هم دارم به علاقم به آرونوفسکی شک میکنم، چون من خیلی در واقع از اون تماشاگرای خیلی خیلی اولیه رکوین فور دیری من همون هفته های اول که اومده بود خیلی به فیلم علاقه من شدم. اون فیلم هم که خب خیلی گرفت و همه دوستش داشتن. ببین من احساس میکنم به طور کلی ما یه ذره داریم یه وجهی از آرونوفسکی رو میبینیم که خلاصش اینه که مبالغه است، یعنی میزان مبالغه‌ای که داره هم تو جنبه‌های ملودراماتیک فیلم میکنه هم توی حتی اون ویژگی‌های آرونوفسکی گونه بازی گرفتن جای دوربین من نمیدونم همه این کارها دیگه. ساده ترین صفتی که بهش پیدا میکنم همین شدت مبالغه است. نهنگ من نیمه اولش به نظرم داشت فیلم ظریفی میومد که داره یک رابطه ای میسازه که اصلا جالبه و ارتباطی که بین حالا داستان موبی دیک با این پدر با اون گذشته با اون دختر همین روز شکل میگرفت. نیمه دوم دیگه نه قانع میشدم نه تحت تاثیر قرار میگرفتم نه دیگه پیوند این اجزا رو پیدا کردم. چون دیشب دیدم آمادم اگر نظری داری یعنی کمک بکنی بتونم فیلم رو درک بکنم، ولی هرچی دارم بهش فکر میکنم من آخرش نمیدونم این کلاژی که تو فیلم ساخته میشه کجا به هم پیوند میخوره. هنوز پیوند پیدا نمیکنم. راستش اونجایی که میخوام باهاتون فقط مخالفت بکنم اون جملات اولتونه که گفتین میخوام از آرنوفسکی ناامید بشم. به نظرم نشید از آرنوفسکی ناامید نشید، اونو نگه دارید. یعنی به نظرم انقدر کار جالب کرده، خوب کار خوب کرده آرنوفسکی که آدم هنوز امید داره منتظر بمونیم. ولی نهنگ منم با شما هم عقیدم در موردش. یعنی نهنگ دوباره در نهایت من فکر کردم که در راستای همین چیزی که این روزا که امشب حداقل خیلی راجبش حرف زدیم، یعنی موضوع وضعی هر آنچه که خودت هستی خودت رو قبول کن و این خوبه. من با خودم این سوالو همیشه این سوال برام مطرحه که چرا این خوبه. یعنی به نظر میرسه این یه جور تئوری برای فروش این تئوری بنگاری سری کتاب چاپ شده که با این موضوع باید به فروش برسه، یه سری مثلا فیلم ساخته شده که به این موضوع و باید به فروش برسه. به نظرم میرسه که فیلمه در و خیلی هم اینو میگه دائم توی شکلهای مختلفی اینو، یعنی در رابطه پدر و دختر، در رابطه اون پسری که مبلغه با خانوادهش، در رابطه با استاد و دانشجوهاش دائم روی این موضوع داره تاکید میکنه و به نظرم این باعث میشه تمام اون چیزی که چیزای مهمتر کاره اگر فیلم باقی میموند روی ایده موبی دیک و روی ایده وضعیت این آدم و روی ایده و سعی نمیکرد واقعا به نظرم این مسیری که توی نیمه دوم با اومدن دختر هی داره پررنگتر و پررنگتر میشه رو دنبال بکنه، به نظرم انقدر اجرای جالبی توی کار کارگردانی توی مکان بسته و بازی بازیگر داره و اون گریم خاصی که روی بازیگر اتفاق افتاده که حیفی میاد وقتی اینا فدای این ایده میشه که هر آنچه که هستی خوبه و باید به خود خالصت باش و
خود واقعی به خصوص که جای این سوال هم وقت میسازه که اگه هر کی هر چی هست خوبه و چیزی که همش این آدم داره میگه، من باز جواب اینو پیدا نمیکنم که چرا سر خودش پس این بلا رو آورده، این خود تخریبی وحشتناک چیه؟ احتمالاً هوادارهای فیلم میگن نکته همینه ولی من نمیدونم یعنی چی خیلی. آره در واقع به نظر میرسه که انگار قراره که اون پایان، یعنی وقتی که حرکت میکنه و مثلا اون نهنگ به ساحل خودکشی میرسونه خودش رو، انگار قراره که این در واقع این بسته‌بندی رو برای ما بسازه که خود مردم به این نتیجه میرسه که پس با هر آنچه که هست، مثلا خود اینم باید با هر آنچه که هست حرکت بکنه و قدمی رو پیشتر بره. ولی به نظرم واقعا نه، منم وقتی فیلم، منم خیلی با توقع بالا فیلم دیدم، به خصوص قبل از اینکه ببینم یه عالمه کامنت های کوتاه توی توییتر و نمیدونم اینستاگرام و اینا. آره فیلم به اصطلاح گرفته خیلی الان محبوب. آره خیلی من از نیمه دومم از اون جهتی که اشاره کردیم با فیلم مشکل پیدا کردم. ببین این بحث مهمی بود که تو این سالها این فیلم های خیلی کوچیک تک لوکیشن با کاراکتر محدود داره رایج میشه و خب خیلی هاش هم اقتباس از نمایشنامه است. فیلم تا نیمه اول این توش سنگینی نمیکنه، یعنی ما نه تو میزانسن حس میکنیم چیز غیر عادی داره اتفاق میفته، نه تو رابطه کاراکترها، نه هیچی. ولی نیمه دوم دیگه کاملا داره منطق نمایشنامه که ایرادی هم نداره، ولی خب بالاخره این باید تبدیل به درام سینمایی بشه. من اونو دیگه توش پیدا نکردم. تغییرای اخلاق دختره، رفت و آمد همون خانومی که فستا پرستارش محسوب میشه، اومدن ناگهانی زنش، اینا خیلی منطق، دقیقاً منطق سن داره که ناگهان از پشت کاراکتری که منتظره بعد بیاد یه صحنه بازی کنه بره بیرون. خیلی دیگه بله، یعنی شما رو آدم رو تئاتر اینو خیلی دقیق میتونه فکر کنه میپذیره. آره. چون اونجا آره، چون اونجا همه چی مثل، ولی اینجا چون توی شما یه منطق عبور زمان رو به شکل سینما داری بهش نگاه میکنی، گذشته زمان رو به شکل سینما داری نگاه میکنی، در نشه دفعه اومدن همسر سابق خیلی ناگهانی میشه، اصلا حضور دختر حتی ناگهانی میشه، اینکه آره. همزمان با هفته آخر مرگ این آدم مثلا در واقع انگار یه جور همنشینی نویسنده فرموده است، انگار که اینجوری داره آره. اتفاق میفته، انگار همینا قراره با هم کنار هم دیگه اتفاق بیفته، یا مثلا وقتی دوربینش رو روشن میکنه و خودشو به شاگرداش نشون میده، انگار که میپذیره که پس من هر آنچه که هستم رو میخوام نمایش بدم، میخوام همون چیزی که راجع به چند تا دیگه از فیلم ها گفتیم، به نظرم اینا میره به سمار میبره به سمت یه جور حضور رنگ شعارهای اصلی توی فیلم. کاملا. ضمن اینکه ببین اون لحظه خیلی لحظه تاثیرگذاری است. آره بعد از این همه پنهانکاری و این بلایی که سر خودش آورده، آره دوربین روشن میکنه و بعدم لپتاپ خورد میکنه و اینا، ولی کجا این نقطه چرخش رخ داد؟ من پیدا نکردم. آدمی که این مدت طولانی این بلا سر خودش آورده و به این مرز رسیده، تحت تاثیر مثلا ملاقات با دخترش، نمیدونم، خیلی من پیدا نکردم. همینجوری برام مبهم بود که کجا این، چون اصلا مسئله اصلی فیلمم است. آره. من خیلی انتظارم از این ارجاب موبیدیک بالا بود، چون در ابتدا خیلی جذاب به نظر میرسید، واقعا فکر این که یه آدمی جدا هیبتی نهنگونه پیدا کرده و اونجوری نشسته، اون نوع خوردنش که شبیه بلعیدن نهنگه، اینا همه خیلی به نظر میرسید قراره به نتایج جذابی برسه، ولی یکمی تلف شد. مثلا جزئیاتی جذاب اینطور، مثلا اولین باری که بلند شد یا اون جایی که بدون لباس داره حرکت میکنه، واقعا انگار یه نهنگ در دل یه دریایی داره میره، اینا خیلی به نظرم مشابه سازی جذابیه، میگم همش، ولی به نظرم حیف میشه. بله همه این پرداخت. آره نیمه دوم ناامید کننده است. بسیار خوب، چیزی مونده؟ اگر چیزی نه، فکر کنم راجع به خیلی چیزا حرف زدیم. مرد خاکستری یا مردان، آها نوپ یکی از فیلم‌های مورد علاقه من بود امسال، اونم من روز ندیدم. آره. خوب آره اونم ببینید به نظرم. آره جردن پیل کلن دوست داری؟ آره جردن پیل، آره من راستش دوست داشت قبلی ها رو، ببینید اولی رو خیلی دوست دارم، دومی رو ایدهش رو خیلی دوست دارم، اما فکر میکنم که یه خورده فکر میکنم مثلا قدرت قبلی نوب به نظرم پر از ایده های درخشان و جالب، پر از ایده های خوب، یعنی هنوز مسئله نژاد و سیاهان توی آمریکا رو تونسته باز تونسته یه چیز کاملا امروزی بهش بده، یه ایده کاملا امروزی بهش بده. از طرف دیگه مثلا نگاه کنین به اشاره ظریفش به تاریخ سینما و مقایسه کنین با یه فیلم مثل بابیلون و اینا که دیدیم. آره نوب به نظرم فیلم پرلم که مال این
تای وست به نظرم خیلی فیلم جالبیه. آره اونم از و آمستردام رو دوست نداشتم، اونم اصلا نهیدم دیگه. آره نکنم چیزی رو از دست بدیم مثلثا. فکرم دیگه بیشتر همه رو گفتیم دیگه. آره این فیلم، این فیلمی که به نظرم سوء تفاهم کامل بود، فیلم دمنیو. آره منیوی غذا. آره موافقه دیگه. آره واقعا سوء تفاهم کامل. من نمیفهم چرا یهو اینا اینقدر علاقه من پیدا میکنه. خیلی فیلم یعنی بیش از اون در سطح داره پیش میره که آدم بتونه اصلا جدی بگیرتش. آره. و اون فیلم برخلاف اون یه فیلمی هم بود که این آقای جیمز باند بازی میکرد توش. این آخرین فیلمی که میخوام بگم فیلم گلسانیا پیاز. آره آره اونم برخلاف فیلم قبلی که من خیلی دوست داشتم، این فیلم به نظرم یه فیلم کاملا میتونست مثلا یه سریال تلویزیونی جالب باشه. و بازم ایده های میتویی خود غلبه داشت بر همه چی دیگه. فکر این که اون خانوم حالا تیره پوست بیاد و بعد اون انفجار آخر رو نمیدون همه اینا. خیلی خوب هم نظر بودیم. آره زیاد. آره زیاد هم نظر بودیم. هیچ دعوایی نشد. چالش نه. فکر کنید دیگه چی بود که به بزرگترین چالش شد؟ فیلم مکدانا. آره فقط میمونه امیدوار باشیم، یعنی امیدوار باشیم به برعکس اسکار امسال حوادثی مثل سیلی زدن ویل اسمیت نداشته باشه، که البته حالا از طرفی هم پارسال تبدیل کرد به یه نقطه عطفی. دیدم امسال اعلام کردن ستاد بحران درست کردن که اگه وقت اتفاقی افتاد بریزن کنترل. بکنم همین که امسال اسکار رو همه چیز همه جا به یک باره میبره خودش بحران هست. داره خودش یه بحرانه. آره. واقعا احتمالش هست. آره جایزه بردن این خیلی محتمله. بسیار خوب، خیلی ممنون. مرسی از شما. بیاد همینجوری یه قرار بعدی در نظر بگیریم موقعی که اوپنهایمر کریستوفر نولان اکران شد در باشه. آره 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 من خیلی منتظرم. فکر کنم کن قرار شده باشه اولین نمایشش. آره اکران این آمریکا شمالیش هم ولی تو اول تابستون هست، از پیش تصمیمشو گرفتن. بسیار خوب، خیلی ممنون جانم جان. مرسی مرسی خیلی خوشحال شدم. قربانت. مرسی. امیدوارم این گفتگو هم سرگرمتون کرده باشه، هم نکاتی هم درباره فیلم های امسال توش پیدا کرده باشید. ما سعی میکنیم که یه همچین گفتگوهای دو نفره ای بازم ترتیب بدیم و توی این کانال قرار بدیم، حالا به بهانه فیلم هایی که اکرام میشه یا به بهانه موضوعاتی که در هر دوره ممکنه جذاب و قابل بحث باشه.